ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین سخن از آن بود که وزیر بهرام گور از شنگول شاه هندوستان گپ گشود. گفت که همه جهان سر پیش پای شاه ایران است، ولی شنگول سرپیچ از رای شاه ایران است. بیداد پیشه کرده است و با دزدان قلمروش همه را به داد آورده است. بهرام گور فرمود نامه بنویسند به نام شاه هندوستان و خود در صورت فرستاده رفت به آن ملک باستان. شنگول نامه شاه ایران را که از او اطاعت و باج طلب می کرد خواند و در پاسخ بسا تند سخنها راند. بهرام گور گفتش که تندی از خردمندی نیست. اگر به زور خویش باور داری انتخاب بکن 100 سواری که با یک تن ما کارزار کند و اگر ما را بر زمین افکند حلال بادا تخت و تاج تو و ما دست بشوییم از دعوای اطاعت و باج تو. هم در گشتی و هم در کمانکشی هنرمندی نشان داد که شاه هندوستان در حیرت افتاد. تدبیرها اندیشید که فرستاده آنجا بماند و سرلشکر او بشود و شهرتش را به دوریها بکشاند. ولی بهرام سر نفراورد و عزم بازگشتن به دیارش کرد. آنگاه شاه هندوستان تدبیری نوی اندیشید که فرستاده ایران جدا ز سر گردد و یا از رأی خویش برگردد. تفسیر آن تدبیر را شنونده های عزیز در گفتار امروزه امان خواهند شنید. گوینده ها عبدالرشید خوجمقلوف، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، گلرخسار صفی، نظر یزدانی و بنده. جنگ بهرام با کرگ و کشتن او کرگ را. یکی کرگ بود اندران مرز شاه، زبالای او بسته بر باد راه. از آن بیشه بگریختی شیر نر، هم از آسمان کرگسی تیز پر. سراسر همه مرز از او در خروش، از آواز او کر شده تیز گوش. به بهرام گفت ای پسندیده مرد، برایت به دستی تو این کار کرد. یکی بیشه نزدیک شهری من است، کزان بیشه اندیشه بهری من است. یکی کرگ در وی بسانی نهنگ، بدرد دلی شیر و چرمی پلنگ. به نزدیک آن کرگ باید شدن، همه چرم او را به تیر زدن.
مگر زو برآساید این بوم و بر، به فری تو ای مردی پیروزگر. یکی جاه باشد نزدیک من، چو نزدیک آن نامدار انجمن. که جاوید در کشوری هند و چین، کند بر تو بر هر کسی آفرین. بدو گفت بهرامی پاکیزه رای، که با من بباید یکی رهنمای. چو بینم به نیروی یزدان تنش، ببینی به خون غرقه پیراهنش. بدو داد شنگل یکی رهنمای، که او را نشیمن بدانست و جای. همی رفت با نیک دل رهنمون، بدان بیشه کرد دل پر ز خون. همی گفت چندی ز آرام او، ز بالا و پهنا و اندام او. چو بنمود بهرام برگشت و رفت، خرامان بدان بیشه کرد تفت. پسی پشت او چند از ایرانیان، به پیکار آن کرگ بسته میان. چو از دور دیدند خرطوم او، زهنگش همی پست شد بوم او. بدو گفت هر کس که شاها مکن، ز مردی همی بگذرانی سخن. نکرده است کس جنگ با کوه گنگ، اگرچه دلیری تو شاها بجنگ. به شنگل چنین گوی کین راه نیست، بدین جنگ دستوری شاه نیست. به فرمان کنم جنگ اگر شاه من، همی بشنود بسپرد جاه من. چنین داد پاسخ که یزدان پاک، مرا گر به هندوستان داد خاک. به جای دیگر مرگ من چون بود، کز اندازه اندیشه بیرون بود. کمان را بزه کرد مردی جوان، تو گفتی همی خار گیرد روان. بیامد دوان تا به نزدیک کرگ، پر از خشم سر دل نهاده به مرگ. کمانی کیانی گرفته به چنگ، ز ترکش برآورد تیری خدنگ. بزد تیر بارید همچون تگرگ، دمادم همی تا غمی گشت کرگ. چو دانست کو را سر آمد زمان، برآهیخت خنجر به جای کمان. سری کرگ را پست ببرید و گفت، به نام خداوندی بی یار و جفت. که او داد ما را چنین فر و زور، به فرمان او تابد از چرخ کور. بفرمود تا گاوی گردون برند، سری کرگ از آن بیشه بیرون برند. ببردند چون دید شنگل ز دور، به دیبا بیاراست ایوان سور. چو بر تخت بنشست پرمایه شاه، نشاندند بهرام را پیشگاه. همی کرد هر کس بدو آفرین، بزرگان هند و دلیران چین. برفتند هر مهتری با نثار، به بهرام گفتند که نامدار. کسی را سزای تو کردار نیست، کجا گاه تو راه دیدار نیست. از او شادمان شنگل و گه به غم، گهی تازه بودی زمان دژم. کشتن بهرام گر اژدها را.
یکی اژدها بود بر خشک و آب، به دریا گهی گاه در آفتاب. همی در کشیدی بدم ژنده پیل، وز او خواستی موج دریای نیل. چنین گفت شنگل به یاران خویش، بدان تیز هوش رازداران خویش، که من زین فرستاده شیر مرد، گهی شادمانم گهی پر ز درد. مرا پوشت بودی گری در بودی، به قنوج بر لشکرم سر بودی. گر از نزد ما سوی ایران شود، ز بهرام قنوج ویران شود. چو کهتر چنین باشد و مهتر اوی، نماند بدین مرز ما رنگ و بوی. همه شب همی کار او ساختم، یکی چاره دیگر انداختم. فرستمش نزدیک آن اژدها، کزو بیگمان هم نیابد رها. نباشم نکوهیده از کار او، چو با اژدها گردد و جنگجو. بگفت اینو بهرام را پیش خواند، بسی داستان دلیران براند. بدو گفت یزدان دادآفرین، تو را ایدر آورد از ایران زمین. که هندوستان را بشویی ز بد، چنان کز ره نامداران سزد. یکی کار پیش است با درد و رنج، به آغاز رنج و به فرجام گنج. چو این کرده باشی زمان مپای، به خشنودی من برو باز جای. به شنگل چنین پاسخ آورد شاه، که از راه تو بگذرم نیست راه. ز فرمان تو نگذرم یک زمان، مگر بد بود گردش آسمان. بدو گفت شنگل که ما را بلاست، که بر بوم ما بر یکی اژدهاست. به خشکی و دریا همی بگذرد، نهنگی دماهنج را بشکرد. توانی مگر چاره ساختن، از او کشوری هند پرداختن. به ایران بری باج هندوستان، هم مرز باشند هم داستان. بس هدیه هند با باج نیز، ز عود و ز تیغ و ز هر گونه چیز. بدو گفت بهرام کی پادشاه، به هند اندرون شاه و فرمان روا. به فرمان دارنده یزدان پاک، پی اژدها را ببرم ز خاک. ندانم که او را نشیمن کجاست، بباید نمودن به من راه راست. فرستاد شنگل یکی راه جوی، که آن اژدها را نماید بدوی. همی رفت با نامور 30 سوار، ز ایران بزرگان خنجرگزار. همی تاخت تا پیش دریا رسید، به تاریکی آن اژدها را بدید آن تن و پیچش و خشم اوی. همی آتش افروخت از چشم اوی. بزرگان ایران خروشان شدند، از آن اژدها تیز جوشان شدند. به بهرام گفتند کی شهریار، تو این را چنان کرگی پیشین مدار. بدین بد مدی شهر ایران بباد، مکن دشمنت را بدین بوم شاد. به ایرانیان گفت بهرام گرد، که جان را به دادار باید سپرد. مرا گر زمانه بدین اژدهاست، به مردی فزونی نگیرد نکاست. کمان را به زه کرد و بگزید تیر، که پیکانش را داده بود زهر و شیر. بران اژدها تیر باران گرفت، چپ و راست جنگی سواران گرفت. به پولاد پیکان دهانش بدوخت، همه خاور از زهر او برفروخت. دیگر چارچوبه بزد بر سرش، فرو ریخت با زهر خون از برش. تن اژدها گشت از آن تیر سوست، همی خاک را خون و زهرش بشست.
سبک تیغ زهرآبگون برکشید، به تندی دل اژدها را درید. به تیغ و تبرزین بزد گردنش، به خاک اندر افگند بی جان تنش. به گردون سرش نزد شنگل کشید، چو شاه این سر اژدها را بدید. برآمد ز هندوستان آفرین، ز دادار بر بوم ایران زمین. کی زاید بر آن خاک چونین سوار، که با اژدها سازد و کارزار. بدین برز بالا و این شاخ و یال، نباشد بجز شهریارش حمال. به زنی کردن بهرام گور دختر شاه هندوستان را. همه شاد و شنگول، دل پر ز درد، همه داشت از کار او روی زرد. شب آمد بیاورد فرزانه را، همان مردم خویش و بیگانه را. چنین گفت که این مرد بهرام شاه، بدین شاخ و این زور و این دستگاه. نباشد همه ایدر از هیچ روی، ز هر گونه آمیختم رنگ و بوی. گر از نزد ما او به ایران شود، به نزدیک شاه دلیران شود. سپاه مرا سست خواند به کار، به هندوستان نیست گوید سوار. سرافراز گردد همی دشمنم، فرستاده را سر ز تن برکنم. نهانش همی کرد خواهم تباه، چی بینید و این را چی دارید را؟ بدو گفت فرزانه که ای شهریار، دلت را بدین گونه رنجم مدار. فرستاده شهریاران کشی، به کژی بود راه و بدانشی. کس اندیشه زین گونه هرگز نکرد، به گرد چنین رای هرگز مگرد. بری مهتران زیشت نامی بود، سپهبد به مردم گرامی بود. همان گه بیاید ز ایران سپاه، یکی تاجدار چو بهرام شاه. نماند ز ما کس بر این بوم و روست، ز نیکی نباید تو را دست شست. رهاننده ماست از اژدها، نکشتن بود رنج او را بها. بر این بوم ما اژدها کشت و کرد، به تن زندگانی فزایش نه مرگ. چو بشنید شنگل سخن خیره گشت، ز گفتار فرزانگان تیره گشت. بباد آن شب و بامداد پگاه، فرستاد کس نزد بهرام شاه. بدو گفت تنها بدین بارگاه، همی رنجه باید شدن بی سپاه. خرامید بهرام و او را بدید، بدان تخت و تاج آفرین گسترید. به تنها تنی خویش بی انجمن، نه دستور بود پیش نه رایزن. به بهرام گفت ای دلارای مرد، توانگر شدی گرد بیشی مگرد. تو را داد خواهم همه دخترم، ز گفتار و کردار باشد برم. چو این کرده باشم بری من بیست، کز ایدر گذشتن تو را روی نیست. تو را بر سپاه کامگاری دهم، به هندوستان شهریاری دهم. فرو ماند بهرام و اندیشه کرد، ز تخت و نژاد و ز ننگ و نبرد. به دل گفت با این سخن جنگ نیست، چو شنگل خسر باشدم ننگ نیست. و دیگر که جان را بیابم از این، ببینم مگر خاک ایران زمین.
که ایدر بدین سان بماندیم دیر، در آویخت بر دام روباه شیر. سزاوارم ار بینم از شاه بد، سپهبد فرستاده سازد زخبت. از آن کس که دیدیم شاپور گرد، از این کار کردن ز قیصر چی بود؟ به شنگل چنین گفت فرمان کنم، ز گفتارت آرایش جان کنم. ولیکن ز دختر یکی برگزین، که چون بینمش خوانمش آفرین. ز گفتار او شاد شد شاه هند، بیاراست ایوان به چینی پریند. سه دختر بیامد چه خرم بهار، به آرایش و بوی و رنگ و نگار. به بهرام گور آن زمان گفت رو، بیارای دل را به دیدار نو. بشد تیز بهرام و ایوان بدید، از آن ماه رویان یکی برگزید. چو خرم بهار سپینود نام، همه شرم و ناز و همه رای و کام. بدو داد شنگل سپینود را، چو سرو سهی شمع بیدود را. یکی گنج پرمایه‌تر برگزید، بدین ماه رخ داد شنگل کلید. بیاورد یاران بهرام را، سواران با زیب خودکام را. درم داد و دینار و هر گونه چیز، همان عنبر و عود و کافور نیز. بیاراست ایوانی گوهرنگار، ز قنوج هر کس که بود نامدار. خرامان بدان بارگاه آمدند، به شادی همه نزد شاه آمدند. ببودند یک هفته با می به دست، همه شاد و خرم به جای نشست. سپینود با شاه بهرام گور، چو می بود روشن به جام بلور. نامه فغفور چین به بهرام گور و پاسخ آن. چو زین آگهی شد به فغفور چین، که با فر مرد ز ایران زمین. به نزدیک شنگل فرستاده بود، همانا که شاهی تهمزاده بود. بدو داد شنگل یکی دخترش، که بر ماه ساید همه افسرش. یکی نامه نزدیک بهرام شاه، نبشتان جهانداری با دستگاه. با عنوان بر از شهریار جهان، سر نامداران و تاج مهان. به نزد فرستاده پارسی، که آمد به قنوج با یارسی. دیگر گفت کآمد به ما آگهی، ز تو نامور مرد با فرهی. خردمندی و مردی و رای تو، فشردن به هر جای بر پای تو. کجا کرگ و آن نامدار اژدها، ز شمشیر تیزت نیابد رها. به تو داد دختر که پیوند ماست، که هندوستان خال او را بهاست. سر خویشتن بردی اندر هوا، به پیوند این شاه فرمان روا. به ایران بزرگیست زین شاه را، کجا کهترش افسری ماه را. به دستوری شاه ره برگرفت، به قنوج شد ماه در برگرفت. کنون رنج بردار و ایدر بیای، بدین مرز چندان که خواهی بپای. به دیدار تو چشم روشن کنم، روان را ز رای تو جوشن کنم. چو خواهی کز ایدر شب باز جای، زمانی نگویم بری ما بپای. روی شاد و
با خلعت و خواسته، خود و نامداران آراسته. تو را آمدن نزد من ننگ نیست، چو با شاه ایران مرا جنگ نیست. مکن سست از این آمدن هیچ رای، چو خواهی که برگردی ایدر مپای. چو نامه بیامد به بهرام گور، به دلش اندر افتاد از آن نامه شور. نویسنده برخواند و پاسخ نوشت، به پالیز کینه درختی بکشت. سر نامه گفت آنچه گفتی رسید، دو چشمی تو جز کشوری چین ندید. با عنوان بر از شهریار جهان، نوشتی سرافراز و تاج مهان. جز آن است که گفتی سراسر سخن، بزرگی تو را من نخواهم کهن. شهنشاه بهرام گور است و بس، جز او در زمانه ندانیم کس. به مردی و دانش به فر و نژاد، چونو پادشاه کس ندارد به یاد. جهاندار پیروزگر خوانمش، ز شاهان سرافرازتر دانمش. دیگر آن که گفتی که من کردم، به هندوستان رنجها بردم. هم از اختر شاه بهرام بود، که با فر و اورند و با نام بود. هنر نزد ایرانیان است و بس، ندارند شیری ژیان را به کس. همه یک دلانند و یزدان شناس، به نیکی ندارند از اختر سپاس. دیگر آن که دختر به من داد شاه، به مردی گرفتم من این پیشگاه. یکی پادشاه است شنگل بزرگ، به مردی همه راند از میش گرگ. چو با من سزا دید پیوند خویش، به من داد شایسته فرزند خویش. دیگر آن که گفتی که خیز اندر آی، به هر نیکویی باشمد رهنمای. مرا شاه ایران فرستد به هند، به چین آیم از بهر چینی پرند. نباشد ز من شاه هم داستان، کرانم بر این گونه بر داستان. دیگر آن نوشتی که با خواسته، به ایران فرستند آراسته. مرا کرد یزدان از آن بی نیاز، به چیزی کسان دست کردن دراز. ز بهرام دارم به بخشش سپاس، نیایش کنم روز و در شب سپاس. چهارم که چند ستودی مرا، هنر زان چه بود برفزودی مرا. پذیرفتم آن است و ای شاه چین، بگویم ابا شاه ایران زمین. ز یزدان تو را باد چندان درود، که آن را نداند فلک تار و پود. بر آن نامه بنهاد مهر نگین، فرستاد نامه بری شاه چین. گریختن بهرام گور از هندوستان با دختری شنگول. چو بهرام با دخت شنگول بساخت، زن او را همی شاه گیتی شناخت. شب و روز گریان شد از مهر اوی، نهاده دو چشم اندر آن چهر اوی. چو از مهر او شنگول آگاه شد، ز بدها گمانیش کوتاه شد. نشستند یک روز شادان به هم، سخن رفت هر گونه از بیش و کم.
سپینود را گفت بهرام شاه که دانم که هستی مرا نیک خواه. همی راز خواهم همی با تو گفت، چنان کن که ماند سخن در نهفت. همی رفت خواهم ز هندوستان، تو باشی بدین کار هم داستان. برم من تو را نیز با خویشتن، نباید که داند کسی ز انجمن. به ایران مرا کار از این مهتر است، همم کیردگاری جهان یاور است. برفتن گریدون که رای آیدت، به خوبی خرد رهنمای آیدت. به هر جای نامی تو بانو بود، پدر پیش تختت به زانو بود. سپینود گفت ای سرافراز مرد، بهی جوی و از راه دانش مگرد. بهینی زنان از جهان آن بود، کزو شوی همواره خندان بود. اگر پاک جانم ز گفتاری تو، بپیچد نپیچم سر از کاری تو. بدو گفت بهرام پس چاره کن، وز این راز مگشای بر کس سخن. سپینود گفت ای سزاواری تخت، بسازم اگر باشدم یار بخت. یکی جشنگاه است زیدر ندور، که سازد پدرم اندران بیشه سور. که دارند فرخ مران جای را، نشانند آنجا بتارای را. بود تا بدان بیشه فرسنگ بیست، که پیشی بت اندر بباید گریست. بدان جای نخچیری گوران بود، به قنوج سوری سواران بود. شود شاه و لشکر بدان جشنگاه، تنی را نباشد بدان بیشه راه. اگر رفت خواهی بدان چاره رو، همیشه کهن باد جشن و تو نو. از امروز بشکیب تا 5 روز، چو پیدا شود تاج گیتی فروز. چو از شهر بیرون شود شهریار، برفتن بیارای و برساز کار. ز گفتار زن گشت بهرام شاد، نخفت اندر اندیشه تا بامداد. چو بنمود خورشید بر چرخ دست، شبی تیره باری غریبان ببست. نشست از بری باره بهرام شاه، همی راند با سازی نخچیرگاه. بدان گفت برساز و با کس مگوی، نهادیم هر دو در این راه روی. همی بود تا تازه شد جشنگاه، گران مایگان برگرفتند راه. چو برخاست شنگول که آید به دشت، زنش گفت برزوی بیمار گشت. به پوزش همی گوید ای شهریار، دلت را به من هیچ رنجه مدار. چونا تندرستی بود جشنگاه، دیژم باشد و داند این مایه شاه. بدو گفت شنگول که این خود مباد، که بیمار باشد کند جشن یاد. ز قنوج شبگیر شنگول برفت، سوی جشنگه روی بنهاد تفت. چو شب تیره شد زن به بهرام گفت، که آمد گهی رفتن ای نیک جفت. بپوشید خفتان و خود برنشست، کمندی به فتراک گرزی به دست. همانگه سپینود را برنشاند، همی زیر لب نامی یزدان بخواند. همی راند تا پیش دریا رسید،
بره باری بازارگان را بدید، که بازارگانان ایران بودند، به آب و به خشکی دلیران بودند. چو بازارگان روی بهرام دید، شهنشاه لب را به دندان گزید. نفرمود بردن به پیشش نماز، زیاران سخن را همی داشت راز. به بازارگان گفت لب را ببند، کز این سودمندیم و زان با گزند. گر این راز در هند پیدا شود، ز خون خاک ایران چو دریا شود. کشاده بدون کار کو لب ببست، لبان بسته باید کشاده دو دست. زبان شما را به سوگند سخت، ببندیم تا باز یابیم تخت. بگویید کز پاک برتر خدای، بریدیم و بستیم با دیو پای. که ما هرگز از راه بهرام شاه، نپیچیم و داریم رازش نگاه. چو سوگند شد خورده و ساخته، دلی شاه از آن رنج پرداخته. بدیشان چنین گفت پس شهریار، که نزدی شما رازی من زینهار. بدارید با جان برابر کنید، چو خواهید کز پندم افسر کنید. گر از من شود تخت پرداخته، سپاه آید از هر سوی ساخته. نه بازارگان ماندی در نه شاه، نه دهقان نه لشکر نه تخت و کلاه. چو زان گونه دیدند گفتار اوی، برفتند گریان و پر آب روی. که جانی بزرگان فدای تو باد، جوانی و شاهی ردای تو باد. اگر گنج رازی تو پیدا شود، ز خون کشوری ما چو دریا شود. کی آرد بدین گونه اندیشه کرد، خرد را تبر رای را تیشه کرد. همی رفت پیچان به ایوان خویش، به یزدان سپرده تن و جان خویش. چو بشنید شاه این گرفت آفرین، بر آن نامداران پاکیزه دین. همی تاخت تا پیش دریا رسید، مر ایرانیان را همه خفته دید. برانگیخت کشتی و زورق بساخت، به زورق سپینود را در نشاخت. به خشکی رسیدند چون روز گشت، گهی تابشی گیتی افروز گشت. تاختن شنگل پس بهرام گور و شناختن او. سوار زقنوج تازان برفت، به آگاه کردن بر شاه تفت. شنید این سخن شنگل از نیک خواه، چو آتش بیامد از آن جشنگاه. بدین گونه تا پیش دریا رسید، سپینود و بهرام یل را بدید. غمی گشت و بگذاشت دریا به خشم، به فرزند گفت ای بدی شوخ چشم. تو با این فریبنده مردی دلیر، ز دریا گذشتی به کردار شیر. نهانی ز من سوی ایران شوی، زمینوی خورم به ویران شوی. ببینی کنون زخم ژوپین من، چون آگاه رفتی ز بالین من. بدو گفت بهرام کی بد نشان، چرا تاختی اسب چون بیهوشان.
مرا آزمودی که در کارزار چنانم که با باده و میگسار. تو دانی که از هندوان 100,000 بود پیش من کمتر از 1 سوار. چو من باشم و نامور پارسی، زرهدار با خنجری پارسی. پر از خون کنم دیده هندوان، نمانم که باشد یک باروان. بدانست شنگل که او راست گفت، دلیری و مردی نشاید نهفت. بدو گفت شنگل که فرزند را، بیفکندم و خویش و پیوند را. زدیده گرامی ترت داشتم، بسر بر همه افسرت داشتم. تو را دادم آن را که خود خواستی، مرا راستی بود تو را کاستی. جفا برگزیدی بجای وفا، وفا را جزا کی شنیدی جفا. چی گویم تو را کان که فرزند بود، به اندیشه من خردمند بود. کنون چون دلاور سوار شده است، گماند که او کامگار شده است. دل پارسی با وفا کی بود، چو یاری کنی رای او نی بود. چنان بچه شیر بودی درست، که از خون دل دایگانش بشست. چو دندان برآورد و شد تیز چنگ، به پروردگار آمدش رای جنگ. بدو گفت بهرام چون دانیم، بداندیش و بدساز چون خوانیم. برفتن نباشد مرا سرزنیش، نخوانی مرا بددل و بدکنیش. شهنشاه ایران و توران منم، سپهدار پشتی دلیران منم. از این پس سزای تو نیکی کنم، سری بدسگالان ز تن برکنم. به ایران به جای پدر دارمد، هم از باج کشور نیازارمد. همان دخترت شمع خاور بود، سری بانوان را چو افسر شود. ز گفتار او ماند شنگل شگفت، ز سر شاره هندوی برگرفت. بزد اسب و از پیش چندان سپاه، بیامد به پوزش به نزدیک شاه. شهنشاه را شاد در بر گرفت، وزان گفته ها پوزش اندر گرفت. به دیدار بهرام شد شادکام، بیاراست خان و بیاورد جام. برآورد بهرام راز از نهفت، سخنهای ایران به شنگل بگفت. که کردار چون بود و اندیشه چون، که بودم بدین داستان رهنمون. می چند خوردند و برخاستند، زبانها ز پوزش بیاراستند. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.